سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد CBS، CBR و CBE که همشون جایگزین کره کاکائو هستن باهاتون صحبت کنم. پیش نیاز این ویدیو این هستش که شما تفاوت شکلات ریل و کامپاوند رو بدونید که من یک ویدیو راجع به این موضوع داشتم، لینکش رو داخل دسکریپشن براتون میذارم. با من همراه باشید. CBS یا کوکو باتر سابستیتوت در واقع چربی هایی هستن که با کره کاکائو اصلا سازگار نیستن، یعنی بدون اینکه بخوان روی خواص فیزیکی شکلات تاثیر بذارن نمیتونن با کره کاکائو ترکیب بشن. برای همین در شکلات ها وقتی از CBS استفاده میشه قطعا کره کاکائو نباید استفاده بشه. کریستالیزه شدن CBS با کره کاکائو کاملا متفاوته. برای همین نوع تمپرینگ شکلاتی که حاوی CBS با شکلاتی که حاوی کره کاکائو کاملا متفاوته. یکی دیگه از تفاوت‌های CBS با کره کاکائو ماوسفیل متفاوت و نقطه ذوب متفاوتشون هست. همونطور که می‌دونید نقطه ذوب کره کاکائو حدود 34 درجه سانتیگراده. پس در دمای بدن به راحتی ذوب میشه. اما CBS ها حالا بر اساس فرمولاسیونشون که توی شرکت های مختلف متفاوته، نقطه ذوبشون ممکنه حدود 37 تا 38 درجه سانتیگراد باشه. برای همین در دمای بدن به سختی آب میشه. شاید اینو تجربه کرده باشین که اگر یک تکه شکلات کامپاوند رو داخل دهانتون بذارین به سختی آب میشه یا اون حالت ماسیدگی رو داخل دهان کاملا میتونید حسش کنید. CBS در واقع ارزون ترین چربی جایگزین کره کاکائو هست و کیفیت پایینی داره و علت استفادهش در شکلات هم برای کاهش قیمت محصول نهایی هست. برای همین شکلات هایی که داخلشون CBS هست کیفیت پایینی دارن. حالا CBS از چی درست میشه؟ از روغن پالم، روغن نارگیل یا روغن دانه سویا که این روغن ها چون حالت مایع دارن و نقطه ذوبشون پایین هست هیدروژنه میشن تا نقطه ذوبشون بالا بره و یک کمی بتونن رفتار مشابهی با کره کاکائو داشته باشن. هرچند که نقطه ذوبشون با کره کاکائو خیلی متفاوته و در این حال خواص فیزیکی و شیمیایی متفاوتی هم با کره کاکائو دارن. حالا CBR یا کوکو باتر ریپلیسر در واقع ترکیبی از چربی ها هستند که این چربی ها هم با کره کاکائو سازگار نیستن و نمیتونن با هم ترکیب بشن، اما نسبت به CBS عملکرد بهتری دارن. کریستالیزاسیون CBR هم با کره کاکائو کاملا متفاوته. پس به روش‌های متفاوتی با کره کاکائو تمپرینگشون انجام میشه. نقطه ذوب CBR حدود 35 درجه سانتیگراده که به نسبت نزدیک به نقطه ذوب کره کاکائو هست. پس میتونه ماوسفیل مشابهی رو با کره کاکائو داخل دهان ایجاد کنه. علت استفاده از CBR هم داخل شکلات کاهش قیمت نهایی محصوله، اما چون کیفیتش و قیمتش از CBS بالاتره محصول نهاییمون یک کیفیت متوسطی خواهد داشت. حالا CBR از چی درست میشه؟ از روغن پالم، روغن نارگیل، روغن دانه سویا، روغن کتان و روغن کلزا. در واقع این روغن ها با هیدروژن کردنشون میان نقطه ذوبشون رو بالاتر میبرن تا نزدیک به کره کاکائو باشه، یه خواص مشابهی رو بتونن ازش بگیرن. یکی دیگه از تفاوت‌هایی که CBR با CBS داره این هستش که میزان هیدروژن شدن CBR ها نسبت به CBS کمتره. حالا CBE یا کوکو باتر ایکویوالنت در واقع چربی هایی هستن که خواص شیمیاییشون خیلی شبیه به کره کاکائو هست و در واقع داخل شکلات یک رفتار مشابهی با کره کاکائو رو میتونن ایفا کنن. به خاطر اینکه CBE خواص شیمیایی و فیزیکیش خیلی شبیه به کره کاکائو هست
برای همین میتونن با نسبت‌های مختلف با کرکاکائو ترکیب بشن بدون اینکه تاثیر قابل توجهی روی بافت شکلات، روی کریستالیزه شدنش و ظاهر شکلات داشته باشن. تریگلیسیریدهای داخل CBE خیلی شبیه به تریگلیسیریدهای کرکاکائو هست. پس تقریباً به روش‌های مشابهی کریستالیزه میشن و میشه به روش کرکاکائو اونها رو تمپر کرد. نقطه ذوب CBE حدود 34 تا 36 درجه سانتیگراده. در واقع نزدیک به نقطه ذوب کرکاکائو هست. پس به همین خاطر ماوسفیل مشابهی هم با کرکاکائو داره. حالا CBE از چی درست میشه؟ در واقع از شی باتر، ایلایپ باتر، سلفت و روغن هسته انبه. در واقع شی باتر 2 تا اسید چرب مشابه با کرکاکائو داره که اونها استاریک اسید و اولیک اسید هستن. علت استفاده CBE هم داخل شکلات کاهش قیمت محصول نهایی هست. اما چون قیمتش نسبت به CBS و CBR بالاتره و کیفیت بهتری هم داره، محصول نهاییمون قطعاً با کیفیت تر خواهد بود. اما در مقایسه با شکلاتی که فقط کرکاکائو داره، قطعاً کیفیت پایین تری رو داره. اگر بخواید تشخیص بدین که شکلاتی که میخریم چه چربی داخلش هست، باید حتما ترکیبات اون شکلات رو مطالعه کنیم و مجبوریم که به اون نوشته ها اعتماد کنیم. ببینید یه سری از شرکت ها دقیقاً قید میکنن که این محصول شکلات نیست و فراورده کاکائوه. یعنی دارن میگن که چربی این شکلات CBS هست. اما ممکنه به این برخورد کرده باشین که توی ترکیبات علاوه بر قید کردن کرکاکائو یک چربی گیاهی دیگه هم کنارش نوشتن. در این صورت شما با این مطالبی که بهتون گفتم میتونید تشخیص بدین که چربی که داخل اون شکلات استفاده شده در کنار کرکاکائو CBE بوده که حالا نسبت به CBS و CBR کیفیت بالاتری داره. اما اگر به سلامتتون اهمیت میدین، سعی کنید شکلاتی رو انتخاب کنید که 100% چربی اون شکلات کرکاکائو باشه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید و اگر کانالمون رو دنبال نمی‌کنید و به مطالب شکلاتی علاقه‌مند هستید حتما ما رو سابسکرایب کنید.